حمله همه جانبه و پرتعداد موشکی بالستیکی ایران چطور انجام گرفت؟ از کدوم قسمت‌های ایران موشک پرتاب شد و در کل چه جزئیات و چه نتیجه‌ای داشت؟ برای پاسخ به این سوالات با من تا انتهای برنامه همراه باشید و برای اطلاع از آخرین اخبار جزئیات نظامی و جنگنده‌ها کانال دانستن نیوز رو دنبال کنید. سه‌شنبه شب 10 مهر 1403 مصادف با 1 اکتبر 2024 بود که خبر حمله همه جانبه و پرتعداد ایران با موشک‌های بالستیک برای دومین بار مستقیما از خاک خودش، خاک اسرائیل رو مورد هدف قرار میده. عملیات وعده صادق 2 را آغاز کنید. به نظر میرسه که این بار دیگه اون هماهنگی‌های قبل انجام نشده و به دلایل مختلفی حالا یا نبود هماهنگی‌های منطقه‌ای، حمایت‌های همه جانبه آمریکا، انگلیس و فرانسه و دیگر متحدان اسرائیل، بسیاری از موشک‌های بالستیک ایران به هدف خورد. رئیس ستاد کل نیروهای مسلح گفت سپاه پاسداران تونست پایگاه‌های مهم رژیم صهیونیستی رو مورد هدف قرار بده. پایگاه هوایی نواتیم به عنوان پایگاه هواپیماهای F-35، پایگاه هوایی هاتزریم به عنوان پایگاهی که برای ترور شهید نصرالله مورد استفاده قرار گرفت، رادارهای راهبردی، همچنین مراکز تجمع تانک‌ها و نفربرهای رژیم صهیونیستی مورد حمله قرار گرفت. وی اضافه کرد در این حمله زیرساخت‌های اقتصادی و صنعتی رژیم صهیونیستی مورد هدف قرار نگرفت. مردم اونها مورد هدف قرار نگرفتند، با اینکه این کار کاملا امکان پذیر بود. رئیس ستاد کل نیروهای مسلح همچنین گفت من در اینجا اعلام می‌کنم که سپاه پاسداران و نیروهای مسلح جمهوری اسلامی ایران چه در بعد دفاعی و چه در بعد آفند و تکرار این تهاجم و چندین برابر این کاملا آماده هستند. اگر رژیم صهیونیستی که به دیوونگی رسیده کنترل نشه توسط آمریکا و اروپا و بخواد چنین جنایت‌هایی رو ادامه بده و بخواد علیه حاکمیت و تمامیت ارضی ما وارد عمل بشه، عملیات وعده صادق 2 با چندین برابر بزرگی تکرار خواهد شد و تمام زیرساخت‌های اونها مورد اصابت قرار خواهد گرفت. فیلم‌هایی که خود شبکه‌های اسرائیلی پخش کردند، فضای مجازی شد و فیلم‌هایی که مردمشون منتشر کردند و در خبرگزاری‌های دنیا منتشر شده نشون میده که به مقدار وسیعی موشک‌ها به هدف برخورد کردند. رسانه‌های اسرائیلی از کمتر از 100 موشک شروع کردند و به 200 و بالای 200 موشک بالستیک هم رسیدند. نکته‌ای که هست اینه که اسرائیل قراره اعلام کنه 99.99 موشک‌های ایران رو رهگیری کردند. اما چیزی که در ویدیوهای منتشر شده می‌بینیم چیز دیگه ای رو میگه. در عملیات وعده صادق 1 که حدود 300 تا 320 موشک پرتاب شد، حدود 7 تا 15 تای اونها به زمین اصابت کردند. با اینکه کل پدافندهای کشورهای مختلف و متحدان اسرائیل رو در مسیر پرتاب‌های ایران گذاشته و فعال بودند و از 72 ساعت قبل خبر داده بودند و اسرائیل و متحدانش کاملا آماده بودند. اما به نظر میرسه این دفعه به این صورت نبوده. آمریکا اون رزمناوهای اصلی خودش رو در منطقه نداشته و اینطوری نبوده که مثل دفعه پیش ایران اعلام کنه به همه دنیا که همه آماده باشین میزنم و اینا. البته میدونیم که از 2-3 ساعت قبل از عملیات سه‌شنبه 10 مهر خبرش تو رسانه ها اومد، ولی فکر نمی‌کردم به این وسعت باشه. به نظر میرسه این دفعه از بیشتر مناطقی که پایگاه و جایی هست برای پرتاب موشک استفاده شده. گزارش هایی که از سرتاسر ایران میاد. این دفعه به نظر میرسه در تمام اسرائیل و سرزمین های اشغالی فلسطین آژیر خطر به صدا در اومده و همه جا مورد هدف قرار گرفته و
همه رفتن تو پناهگاه ها. این بار هم موشک ها به صورت خاص پایگاه های نظامی و پایگاه های اطلاعاتی اسرائیل رو مورد هدف قرار دادن. در واقع مثل کاری که اسرائیلی ها میکنن و چند صد نفر رو با یک حمله هوایی به قتل میرسونن نبوده و باز هم ایران پایگاه های نظامی و اطلاعاتی اسرائیل رو مورد هدف قرار داده. سپاه پاسداران تاکید کرده با وجود اینکه این منطقه با پیشرفته ترین و پرحجم ترین سامانه های پدافندی محافظت میشد، 90% موشک های پرتاب شده در عملیات وعده صادق 2 با موفقیت به اهداف اصابت کرده. برخی از موشک های سپاه پاسداران تعداد زیادی از تانک های رژیم صهیونیستی را منهدم کرده. سپاه پاسداران برای اولین بار با موشک‌های ابرفراسوت فتاح رادار سپر موشکی هدایت کننده موشک‌های ارو یا پیکان 2 و 3 رو منهدم کرد. همچنین 3 پایگاه هوایی اصلی رژیم صهیونیستی شامل نواتیم، هاتزریب و تلنوف در نزدیکی تل‌آویو نیز هدف قرار گرفت. پایگاه هوایی نواتیم محل نگهداری جنگنده‌های F-35 که هدف موشک‌های سپاه قرار گرفته که گفته میشه چند پروند از جنگنده‌های F-35 بر اثر اصابت موشک‌های سپاه منهدم شده. پایگاه هوایی هاتزری نیز محل نگهداری جنگنده‌های F-15. رئیس ستاد کل نیروهای مسلح گفت من در اینجا اعلام میکنم که سپاه پاسداران و نیروهای مسلح جمهوری اسلامی ایران کاملا آماده هستند اگر رژیم صهیونیستی کنترل نشه توسط آمریکا و اروپا و بخواد چنین جنایت‌هایی رو ادامه بده و بخواد علیه حاکمیت و تمامیت ارضی ما وارد عمل بشه، عملیات وعده صادق 2 با چندین برابر بزرگی تکرار خواهد شد و تمام زیرساخت‌های اونها مورد اصابت قرار خواهد گرفت. فعلا اطلاعات در همین حد بود. در آینده اطلاعات بیشتری براتون در قالب ویدیو آماده میکنیم. پس با کانال دانستنی نیوز همراه باشید و نظرتون رو در مورد عملیات وعده صادق 2 برامون کامنت کنید.